درود بر شما. با یک ویدیوی دیگری از سلسله ویدیوهای عرفان متافیزیک ماورا در خدمتتون هستم. لطفاً توالی ویدیوها رو مورد توجه قرار بدید برای اینکه مطالب مرتبط با هم هست و برای درک بهتر باید کلیه مطالب رو ببینید. خب، در ویدیوهای قبلی به اینجا رسیدیم که تلاش کردند که برای خلاصی از اون سینما، برای خلاصی از اون شرایط، برای اینکه رادیوی اونها روی یک موج دیگری قرار بگیره، اون دستگاه پردازشگر رو خاموش بکنن، اون پروژکتور رو خاموش بکنن یا از سینما بیرون برن. روش های اینها رو اگر فرصت بشه، من البته اشاره کردم که دو روش کلی هست و اگر فرصت بشه شاید در ویدیوهای بعدی که از کلیات مباحث خارج شدیم به صورت جزئیات توضیح بدم که اگر کسانی خواستن استفاده بکنن بتونن استفاده بکنن. اما به این مرحله رسیدیم که تونستن برای لحظه‌ای اون توقف رو ایجاد بکنن و محیط پیرامون خودشون رو ببینن. به دلیل اینکه میخوام توضیح بدم که چه اتفاقی میفته بعد از این. به دلیل اینکه ما از یک جایگاه مشخص آگاهی، از یک سالن خاص، در واقع از یک فیلم خاص در حال خارج شدن هستیم. برای اینکه مجددا چیزی رو بتونیم شروع به ادراک بکنیم نیازمند این هستیم که به یه بخش دیگری از این آگاهی متصل بشیم. یعنی شما یک کابلی رو به یک جایی متصل داشتین که اون رو قطع میکنین. برای اینکه مجددا ادراک جدیدی ایجاد بشه شما نیازمند این هستین که اون کابل رو به یک جای جدید وصل کنین. مثل اینکه به یک سینمای جدیدی برید، مثل اینکه وارد یک نمایش جدیدی بشید، مثل اینکه یک دستگاه جدیدی بخواد شروع به کار بکنه برای پخش یک فیلم جدید. بنابراین حد فاصل این دو، برای اینکه این دو تا اتفاق بیفته، اینها تمام مثال هایی که من بیان میکنم فقط برای درک بهتر هست. در واقعیت هرگز همچین اتفاقی به این صورتی که من بیان میکنم نیست. فقط برای این هست که من در ابتدا گفتم مفاهیمی که بیان میشن مفاهیمی سخت هستن که تلاش میکنم برای بیان اونها از مثال های معمولی دنیای ظاهریمون استفاده بکنم. اگر که این قطعی اتفاق بیفته، تا زمانی که به سینمای دوم شما در واقع وارد میشید، اون چیزی که برای شما اتفاق خواهد افتاد اموری بی‌معنی و اوهام خواهند بود. یعنی اینکه دچار توهم میشید. تا اینجا ما با روانشناسی همفاز هستیم و همون چیزی رو میگیم که روانشناسا بیان میکنن که شما ممکن است که دچار توهم بشید و موجوداتی رو ببینید، صداهایی رو بشنوید که خیلی نتونید اونها رو به صورت مرتبط درک بکنین یا از اونها چیز خاصی دستگیر به شما بشه، یا اینکه بتونید توالی اونها رو حفظ بکنید. یعنی ممکن است که شما صدایی رو بشنوید بلافاصله قطع بشه، صدای دیگری رو بشنوید در تضاد با اون قطع بشه، تصویری رو ببینید قطع بشه، تصویر دیگری رو ببینید در یک نقطه‌ای که توجه میکنید چیزهای مختلفی رو ببینید، زمان و مکان به هم ریخته و همه اینها چیزی نیستند غیر از اوهاماتی که حاصل نویز خارج شدن شما از اون ایستگاه اول هست. یعنی اینکه برای اینکه برسین به یک ایستگاه دومی شما یک فاصله رو طی می‌کنین که اون فاصله چیز خاصی رو به شما نمیده. موندن در اینها همونطور که گفتم خطرناک هست و ممکن است که زندگی شما رو کلاً به هم بریزه و اکثریت قریب به اتفاق کسانی که در مکاتب عرفانی دچار مشکل میشن در همین مرحله هست. یعنی اینکه در همینجا تعادل روانیشون رو از دست میدن، ایستگاه اولشون قطع شده، به ایستگاه دیگری هم متصل نمیشن، شرایط وحشتناکی رو ممکن است دچارش بشن و اگر که پزشکان هم نتونن به اونها کمک بکنن همه چیز رو تقریبا همینجا از دست خواهند داد و قدمی جلوتر نخواهند رفت. این اوهام آرام آرام وقتی که شما به یک ایستگاه جدیدی نزدیک میشین شکل جدیدی میگیرن
یعنی در این حد میانه یک تداخلی از آنچه که در این دو ایستگاه هست شما ممکنه که درک بکنین. هرچه از ایستگاه قبلی فاصله میگیرین و به سمت ایستگاه جدیدتر میرین، این تداخل کمتر میشه و نشانه‌های ایستگاه جدید برای شما آرام آرام ظاهر میشن و بعد ممکن هست که شما وقتی که اتصال جدیدتون برقرار میشه دیدگاهتون کلا چیز دیگه ای میشه، نوع آگاهیتون متفاوت میشه و به نحو کامل ارتباطتون با این ایستگاه قبلی قطع خواهد شد. کسانی که از این دنیای معمول شما رو نگاه بکنن ممکن است شما رو در حال فکر، بیهوش، در حال تمرکز یا هر چیز دیگری ببینند. اگر که این اتفاق به خودی خود برای شما بیفته، یعنی که بر اساس یک حادثه یا بر اساس یک شرایط غیر قابل پیش بینی این اتفاق افتاده باشه، نیازمند کمک هستین، نیازمند حمایت هستین. ولی اگر که یک مسیری رو دارین طی می‌کنید و آگاه هستید به اون اتفاقی که قرار هست برای شما بیفته، آرام آرام فرا خواهید گرفت که به چه صورت بین این دو ایستگاه سویچ کنین و هر وقت که خواستین اون ور تجربه داشته باشین یا این یکی رو تجربه داشته باشین. این ایستگاه ها می توانند تا بی نهایت تعداد افزایش پیدا بکنن و هر کدوم اونها شرایط و تجربه مرتبط با خودشون رو دارن. هرچند که ما گفتیم همه اینها چیزی نیستن غیر از یک نوسانگری که بین دو خط موازی در حال نوسان هست و وابسته به اینکه شما در چه شرایط ادراکی خودتون رو قرار میدین قادر خواهید بود محیط‌های متفاوتی رو، دنیای متفاوتی رو تجربه بکنین. بعضا اتفاقی که میفته برای کسانی ممکن است که به این صورت باشه که در تردد در تغییر این دنیاها اونقدر جابجا بشن که به دنیای اولیه‌شون برنگردن، یعنی زندگی روزمره رو دیگه تجربه نکنن و در واقع آگاهی اونها از جسم فیزیکی اونها خارج بشه و دیگه به اون صورتی که ما دنیا رو میبینیم و تصور میکنیم نمیبینن و تصور نمیکنن و امکانش براشون نیست. اما میتونن از اون زاویه‌ای که درش قرار گرفتن، از اون شرایط آگاهی که درش قرار گرفتن تأثیراتی رو بر این دنیای ما داشته باشن و از بابت این تأثیرات تأثیر بپذیرن. اینها دیگه مباحث خیلی پیشرفته‌ای هست که من گفتم اگر از این مباحث کلی خارج شدم و فرصت داشته باشم حتما در ارتباط با اونها صحبت خواهم کرد. سعی میکنم در ویدیوهای بعدی بیشتر به این شرایطی که پیش روی ایجاد تغییر در اون نوسان‌ها هست بپردازم و مثال‌هایی رو بزنم که این موضوع کاملا روشن و حداقل اگر در حال حاضر قابل تجربه نیست قابل ادراک باشه. ممنونم از اینکه به این ویدیو توجه کردید.